ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان گرامی، یاد دارند که در گفتار پیشین کیخسرو از جیهون گذشت. گیو او را آگهی داد که از دریا به جز نکویی نخواهد دید و گمان ندارد که افراسیاب بر لب آب آید و کیخسرو را به جیهون افکند و طعمه ماهیان سازد. چون کیخسرو، فرنگیس و گیو از جیهون گذشتند، شاه در آب سر و تن شست. رودبان حیران بود که در بهاران از آب تیز جیهون 3 تن چسان گذشتند، اما از گفتار خام خود پشیمان شد. کیخسرو چون به نزدیک باجگاه آمد، سپاه توران پدیدار شد. افراسیاب به نزدیک رود آمد، نه کشتی را در روی آب دید نه آدمان را. پس فرمود تا زود بیابندشان، اما هومان گفت که خود را به چنگ شیر افکندن از روی خرد نیست. کیخسرو به اصفهان آمد. گیو با نامه او نزد کاووس رسید. گودرز در اصفهان کاخ بلند بیاراست و همه شهر را آذین ببست. کیخسرو به دیدار کاووس آمد. کاووس شاه از دیدار او اشک شادی از دیدگان می‌ریخت. کیخسرو قصه کودکی خود را باز گفت، اما کاووس از سرفرازی و شهریاری او سخن می‌کرد و یکی منشور نوشته خراسان و ری، هم قم و اصفهان را برو داد. به گیو آفرین ها گفت. فرنگیس را گلشن زرنگار بیاراست. سپس خواستند به استخر به کاخ کشواد بروند، اما توس سر پیچید. از این کار توس گودرز خشمی شد و به او نامه فرستاد که در روز شادی بهانه نجوید. اما توس در پاسخ نامه عرض تکبر کرد که در ایران پس از رستم پیلتن سرافراز لشکر منم و از تخم فریدون یادگارم. چون نامه را گیو برده بود، از پیش توس خشمی برخاست و او را بیرای و خرد خواند و این نکته را به گودرز نیز باز گفت. و اینک پایان داستان سیاوش را بشنوید. گویندگان گلنسا زمانی، ساربان، بازار صابیر، بیرنگ کهدامنی و کمینه. خشم کردن گودرز با توس.
برآشفت گودرز و گفت از مهان، همی توس کم باد اندر جهان. نماییم او را که فرمان و تخت، که را زیبد و فر اورنگ و بخت. نبیر پسر داشت 78، بزد کوس و آمد از ایوان به دشت. سواران جنگی 102,000، برفتند بر گستوانور سوار. سپهدار گودرز لشکر شکن، سپاهش ز گودرزیان انجمن. وزان سو بیامد سپهدار طوس، ببستند بر کوهه پیل کوس. ببستند گردان فراوان میان، به پیش اندرون اختر کاویان. چو گودرز را دید و چندان سپاه، کزان خیره شد چشم خورشید و ماه. یکی تخت بر کوهه ژنده پیل، ز پیروزه تابان به کردار نیل. جهانجوی کیخسرو تاجور، نشسته بر آن تخت و بسته کمر. به گردندرش ژنده پیلان 200، تو گفتی به گیتی جزو شاه نیست. بر آن تخت می تافت خسرو چو ماه، ز یاقوت رخشنده بر سر کلاه. ابا یاره و طوق و با گوشوار، به دست اندرون گرزه گاوسار. غمی شد دل طوس و اندیشه کرد، که امروز اگر من بسازم نبرد، بسی کشته آید ز هر دو سپاه. ز ایران نبرخیزد این کینگاه. نباشد جز از کام افراسیاب، سر بخت ترکان برآید ز خواب. به توران رسد تخت شاهنشهی، سرآید همه روزگار بهی. خردمند مردی و جوینده راه، فرستاد نزدیک کاووس شاه. که از ما کسی گر بر این دشت جنگ، نهد بر کمان چوب تیر خدنگ. یکی کینه خیزد که افراسیاب، همه شب نبیند جز این را به خواب. رفتن گودرز و طوس پیش کاووس از بهر پادشاهی. چو بشنید کاووس گفتار راست، فرستاد کس هر دوان را بخواست. فرستاده از نزد کاووس شاه، بیامد بری پهلوانی سپاه. بدو گفت نرم ای جهان دیده پیر، منه زهر برنده بر جام شیر. بنه تیغ و بگشای بند از میان، نباید که این سود گردد زیان.
سپه پهلوانان اب انجمن، خیرامند هر دو به نزدیک من. بشد طوس و گودرز نزدیک شاه، سخن برگشادند بر پیشگاه. چنین گفت طوسی سپه بود به شاه، که گر شاه سیر آمد از تاجگاه، به فرزند باید که ماند جهان، بزرگی و دیهیم و تختی میهان. چو فرزند باشد نبیره کلاه، چرا برنهد برنشیند بگاه. فریبرز با فر و برزی کیان، میان بسته دارد چو شیری ژیان. بدو گفت گودرز که کم خیرد، تو را بخرد از مردمان نشمرد. بگیتی کسی چون سیاوش نبود، چونو راد و بیدار و خاموش نبود. کنون این جهانجوی فرزند اوست، همان است گویی به چهر و به پوست. گر از تور دارد ز مادر نژاد، هم از تخم شاهی نپیچد ز داد. به ایران و توران چنان مرد نیست، چنین خام گفتارد از بهر چیست. دو چشمت ندیده است خود چهره اوی، چنان برز و بالا و آن مهر اوی. به جیهون گذر کرد کشتی نجست، به فری کیان و برای درست. چو شاهی فریدون که از اروند رود، گذشت و نیامد به کشتی فرود. ز مردی و از فره ایزدی، از او دور شد چشم و دستی بدی. دیگر کو به خونی پدر برمیان، ببندد کمر همچو شیر ژیان. از ایران بگرداند و رنج و تاب، بود بر کفش هوش افراسیاب. مرا گفت در خواب فرخ سروش، که فرش نشاند از ایران خروش. چو آراید و تاج و تختی میهان، برآساید از رنج و سختی جهان. تو نوذر نژادی نه بیگانه‌ای، پدر تند بود و تو دیوانه‌ای. سلیحی من ار با من استی کنون، برو یال تو کردم غرق خون. به تیغی نبردی تو را خستمی، وزین گفتی بیهوده وارستمی. میانی کیان دشمنی افکنی، وزان خویشتن در منی افکنی. شهنشاه داند که او پادشاست، دهد تخت شاهی بدان کش هواست. بدو گفت طوس ای سپهدار پیر، چگوی سخنهای نادل پذیر. اگر تو ز کشواد داری نژاد، منم طوس نوذر شه و شاهزاد. وگر تیغ تو هست سندان شکاف، سنانم بدرد دلی کوه قاف. مرا و تو را گفت پیکار چیست، شهنشاه داند که سالار کیست. بدو گفت گودرز چندین مگوی، که چندین نبینم تو را آبروی. با کاووس گفت ای جهان دیده شاه، تو دل را مگردان ز آیین و راه.
دو فرزند پرمایه را پیش خوان، بری خویش بنشان بروشن روان. ببین تازه هر دو سزاوار کیست، که با برز و با فره ایزدیست. سزاوار را بخش تخت و کلاه، اگر سیر گشتی ز تخت و سپاه. بدو گفت کاووس کین رای نیست، مرا هر دو فرزند بر دل یکیست. یکی را چو من کرده باشم گزین، دل دیگر از من شود پر ز کین. یکی چاره سازم که هر دو ز من، نگیرند کین اندرین انجمن. دو فرزند ما را کنون با دو خیل، بباید شدن تا دری اردبیل. به مرزی که آنجا دیجی بهمن است، همه سال پرخاش آهرمن است. برنجان زاهرمن آتش پرست، نیارد بدان مرز موبد نشست. از ایشان یکی کان بگیرد به تیغ، ندارم از او تخت شاهی دریغ. شنیدم گودرز و طوس این سخن، که افگند سالار بیدار بون. بدان هر دو گشتند و هم داستان، نزد زان نکوتر کسی داستان. بر این همگنان دل بیاراستند، ز پیش سپهدار برخاستند. رفتن طوس و فریبرز به دیژ بهمن و باز آمدن کام نیافته. چو خورشید برزد سر از برج شیر، سپهر اندر آورد شب را پذیر. فریبرز با طوس نوذر دوان، بیامد به نزدیک شاه جهان. چنین گفت با شاه کاووس طوس، کنون با سپه من برم پیل و کوس. همان من کشم کاویانی درفش، کنم لعل رخسار دشمن بنفش. به فر فریبرز و زور کیان، ببندم کیانی کمر بر میان. بدو گفت هر کس که راند ز پیش، نگردد شما ریج بر کم و بیش. برای خداوند خورشید و ماه، توان یافت پیروزی و دستگاه. فریبرز را گرچنین است رای، تو لشکر بیارای و منشین سپای. بشد طوس با کاویانی درفش، و پای اندرون کرده زرینه کفش. فریبرز کاووس
در قلبگاه، و پیش اندرون توس و پیل و سپاه. بشد توس با لشکری جنگجوی، به تیزی سوی دژ نهادند روی. چون نزدیکی حصن بهمن رسید، زمین همچو آتش همی بردمید. سنانها ز گرمی همی برفروخت، میان زیره مرد جنگی بسوخت. زمین سر به سر گفتی از آتش است، هوا دمی آهرمنی سرکش است. سری باره دژ بودند در هوا، ندیدند جنگی هوا را روا. سپهبد فریبرز را گفت مرد، به چیزی چو آید به دشتی نبرد. به تیر و کمان و به تیغ و کمند، بکوشد که بر دشمن آرد گزند. به پیرامنی دیش یکی راه نیست، وگر هست از ما کس آگاه نیست. میان زیر جوشن بسوزد همه، تنی بارکش برفروزد همه. تو اندیشه در دل میاور بسی، تو نگرفتی این دیش نگیرد کسی. بگشتند یک هفته گردن درش، به جای ندیدند پیدا درش. به نومیدی از رزم گشتند باز، نیامد بر از رنجی راهی دراز. رفتن کیخسرو به دژ بهمن و گرفتن آن را. چو آگاهی آمد به آزادگان، بر پیر گودرز کشوادگان، که توس و فریبرز گشتند باز، تو را رفت باید همی رزم ساز. بیاراست گودرز و برخاست رو، بیامد ز بهبد جهاندار نو. یکی تخت زرین زبرجد نگار، نهادند بر پیل و چندی سوار. به گردندرش با درفش بنفش، به پایندرون چند زرین کفش. ز بیجاده تاجی و طوقی ز زر، به زر اندرون چند گونه گهر. همی گفت که امروز روز نو است، نشست جهانجوی کیخسرو است. جهانجوی بر تخت زرین نشست، به سر بر یکی تاج و گرز بدست. بشد تا دژ بهمن آزاد شاه، خود و گیو و گودرز و چندین سپاه. چون نزدیک دژ شد و زین برنشست، بپوشید درع و میان را ببست. نویسنده خواند بر پشت زین، یکی نامه فرمود با آفرین. ز عنبر نوشتند بر پهلوی، چنان چون بود نامه خسروی. که این نامه از بنده کردگار، جهانجوی کیخسرو نامدار. که از بند اهریمن بد بجست، و یزدان زد از هر بدی پاک دست. تو ای بهمن جادوی تیره جان،
برندیش از کردگار جهان، که اوی است جاوید برتر خدای، هموی است روزیده و رهنمای. خداوند کیوان و بهرام و هور، خداوند فر و خداوند زور. مرا داد اورنگ و فر کیان، تن پیل و چنگال شیر ژیان. جهانی سراسر به شاهی مراست، سر گاو تا برج ماهی مراست. گر این دژ برو بوم آهرمن است، جهان آفرین را به دل دشمن است. به فر و به فرمان یزدان پاک، سرش را ز ابر اندر آرم به خاک. وگر جادوان راست این دستگاه، مرا خود به جادو نباید سپاه. چو خم در دوال کمند آورم، سر جادوان را به بند آورم. وگر خود خجسته سروش اندر است، به فرمان یزدان یکی لشکر است. همان من نه از پشت آهرمنم، که با فر و برز است جان و تنم. به فرمان یزدان کنم دژ تهی، که این است فرمان شاهنشهی. یکی نیزه بگرفت خسرو دراز، برو بست آن نامه سرفراز. بسان درفشی برآورد راست، ز گیتی به جز فر شاهی نخواست. بفرمود تا گیو با نیزه تفت، به نزدیک آن بر شده باره رفت. بدو گفت که نامه پندمند، ببر سوی دیوار حصن بلند. بنه نیزه و نام یزدان بخوان، بگردان عنان تیز و لختی بران. بشد گیو نیزه گرفته به دست، پر از آفرین گرد یزدان پرست. چو نامه به دیوار دژ در نهاد، پیام جهانجوی خسرو بداد. ز یزدان نیکی دهش یاد کرد، پس آن چرمه تیز رو باد کرد. شد آن نامه نامور ناپدید، خروش آمد و خاک دژ بردمید. همانگه به فرمان یزدان پاک، از آن باره دژ برآمد تراک. تو گفتی که رعد است اندر بهار، خروش آمد از دشت و از کوهسار. جهان گشت چون روی زنگی سیاه، نه خورشید پیدا نه پروین و ماه. تو گفتی برآمد یکی تیر ابر، هوا شد به کردار کام هژبر. برانگیخت کیخسرو اسب سیاه، چنین گفت با پهلوان سپاه. که بر دژ یکی تیر باران کنید، کمان را چو ابر بهاران کنید. برآمد یکی میغ بارش تگرگ، تگرگی که بارد ز الماس مرگ. ز دیوان بسی شد به پیکان هلاک، بسی زهر کفته فتاده به خاک. وزان پس یکی روشنی بردمید، شد آن تیرگی سر به سر ناپدید. جهان شد به کردار تابنده ما، به نام جهاندار و از فر شاه. برآمد یکی باد با آفرین، هوا گشت خندان و روی زمین. برفتند دیوان به فرمان شاه، در دژ پدید آمد آن جایگاه. به دژ در شد آن شاه آزادگان، ابا پیر گودرز کشوادگان. یکی شهر دید
اندران دشت فراخ پر از باغ و میدان و ایوان و کاخ. در آنجا که آن روشنی بردمید شد آن تیرگی سر به سر ناپدید. بفرمود خسرو بدان جایگاه یکی گنبدی تا به ابر سیاه. درازا و پهنای آن 10 کمند به گردندرش طاقهای بلند. ز بیرون چونی مستگ تازی اسب برآورد و بنهاد آذرگش اسب. نشستند گردندرش موبدان ستاره شناسان و هم بخردان. در آن شارسان کرد چندان درنگ که آتش کده گشت با بوی و رنگ. چو 1 سال بگذشت لشکر براند بنه برنهاد و سپه برنشاند. باز آمدن کیخسرو و فیروزی. چو آگاهی آمد به ایران ز شاه از آن ایزدی فر و آن دستگاه. جهانی فرو مانده اندر شگفت که کیخسرو آن فر و بالا گرفت. همه مهتران یک به یک با نثار برفتند شادان بری شهریار. فریدون پیش آمدش با گروه از ایران سپاهی به کردار کوه. چو دیدش در آمد ز گلرنگ زیر هم از پشت شبرنگ شاه دلیر. ببوسید رویش برادر پدر همانجا بیفکند تختی ز زر. بر آن تخت پیروزه بنشاندش به شاهی برو آفرین خواندش. نشست از بری تخت زر شهریار به سر بر یکی تاج گوهر نگار. همان توس با کاویانی درفش همی رفت با کوس و زرین کفش. بیاورد و پیش جهانجوی برد زمین را ببوسید و او را سپرد. بدو گفت که این کوس و زرین کفش خجسته همین کاویانی درفش. ز لشکر ببین تا سزاوار کیست یکی پهلوان از در این کار کیست. بدو ده که ما را از این مایه بس گناه کرده را اون سرمایه بس.
ز گفتارها پوزش آورد پیش، بپیچید از آن بیهوده رای خویش. جهاندار پیروز بنواختش، بخندید و بر تخت بنشاختش. ورا گفت که این کاویانی درفش، همین پهلوانی و زرین کفش. نبینم سزای کسی در سپاه، تو را زی بدین نام و این دستگاه. جز از تو کسی را سزاوار نیست، بدیل در مرا از تو آزار نیست. تو را پوزش اکنون نیاید بکار، نه بیگانه را خواستی شهریار. وز آنجا سوی پارس بنهاد روی، جوان بخت و بیدار و دیهیم جوی. چو زو آگهی یافت کاووس کی، که آمد ز ره پوری فرخنده پی. پذیره شدش با رخ ارغوان، ز شادی دل پیر گشته جوان. چو از دور خسرو نیا را بدید، بخندید و شادان دلش بردمید. پیاده شد و بود پیشش نماز، و دیدار او بود نیا را نیاز. بخندید و او را به بر در گرفت، ستایش سزاوار او برگرفت. که پیروز برگشت شیر از نبرد، دل و دیده دشمنان خیره کرد. و از آنجا سوی کاخ رفتند باز، و تختی جهانداری دیهیم ساز. بر تخت شاهی نشانیدن کاووس خسرو را.
به شادی ز اسپان فرود آمدند، زبان و روان پر درود آمدند. بشد خسرو و دست کاووس شاه، ببوسید و مالید رخ را بگاه. وزان پس نیا دست او را به دست گرفت و ببردش به جای نشست. نشاندش دل افروز بر جای خیش، ز گنجور تاج کیان خواست پیش. ببوسید و بر سرش بنهاد تاج، به کرسی شد از مایه ور تخت عاج. ز گنجش زبرجد نثار آورید، بسی گوهر شاهوار آورید. بسی آفرین بر سیاوش بخواند، که خسرو به چهره جز او را نماند. ز پهلو برفتند پرمایگان، سپهبد سران و گران سایگان. به شاهی بر او آفرین خواندند، همه زر و گوهر برافشاندند. جهان را چنین است ساز و نهاد، ز یک دست بستد به دیگر بداد. به دردیم از این رفتن اندر فریب، زمانی فراز و زمانی نشیب. اگر دل توان داشتن شادمان، جز از شادمانی مکن تا توان. به خوبی بیارای و بیشی ببخش، مکن روز را بر دل خویش پخش. بخور هرچه داری فزونی بده، تو رنجیده‌ای بهر دشمن منه. تو را داد و فرزند را هم دهد، همان شاخ که از بیخ تو برجهد. نبینی که گیتی پر از خواسته است، جهانی به خوبی بیاراسته است. کمی نیست در بخشش دادگر، همی شادی آرای و انده مخور. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.